چطوری احسان؟ قربونت، مرسی. تو خوبی؟ من عالیم. مشتاق دیدار. آره چقدر شد؟ 3 سال که فقط من ایران نیستم. فکر کنم یکی دو سالم از اون ور ندیدمت. شاید 5 سالی الان میشه. آره دیگه، من فکر کنم دقیقشو بگیم همون 3 سالم اون ور تو بگیر همون 6 سال میشه. آره احسان، تو یکی از اون آره. داستان کامبک های جالبو داری که البته به نظر منم اولش هم کاری که داشتی میکردی من خیلی فنش بودم. یعنی من با تو سر داستان آواتک موقعی که تو داشتی روی قیمتیاب.com کار میکردی آشنا شدم. اون موقع با هم وان جلسه داشتیم، بعد خیلی هم با هم برینستورم میکردیم و اون آیدیا رو من خیلی دوست داشتم به خاطر اینکه آیدیای قیمتیاب آیدیایی هم هست که این ور دنیا هم خیلی استفاده میشه. یعنی مثلا این سایت هایی که با هم قیمت ها رو کامپر میکنن، ترک میکنن که قیمت میفته پایین کی میره بالا. نمونهش هم یه اپ خیلی جالبی که آخرش توسط پیپل اکوار شد، این اپ هانی بود. نمیدونم خبرش رو شنیدی یا نه. یه کروم اکستنشن بود که تو داشتیش، همیشه تو بک‌گراند همیشه کار میکرد. تو اتوماتیک موقعی که تو خرید بودی و میخواستی یه خریدی انجام بدی، اون هانیه چند تا کار میکرد. یکی این که موقعی که داشتی چک اوت رو انجام میدادی اگه کد تخفیف باشه اتوماتیک خودش کد تخفیف رو اپلای میکرد، بالاترین کد تخفیف و یواش یواش همینطوری هم مثلا دیگه شروع میکنی یه سری اجناس رو نگاه میکنی، همینجوری براوز که میکنی خودش مثلا پس رو به نوتیفیکیشن میده، میگه آداش این آیتمی که خواستی بخری الان پرایس دراپ داشته. یعنی خیلی پاسیو شده دیگه. اون اکتیو نیست که هر باره بری چک کنی ببینی قیمت بالاست یا پایین یا نه. و من یادمه که این آیدیا رو تو داشتی کار میکردی، خیلی هم باحال بود. بین چند تا سایت کامپیرش میکرد، بهش میرسیم. حالا نمیخوام سری تون برم جلو، ولی دیگه اونو حالا با توجه به مارکت ایران و شرایط ایران ادامه ندادی و کامبک استوریت با فلایتیو شروع شد. آره، من داستان از اینجا شروع شد که من سال 91 که برگشتم ایران و یه 4 سالی لندن بودم که حالا یه سالیشو درس خوندم و بعد یه 2 سالیش هم کار کردم اونجا و اونجا توی شرکتی کار میکردم که اتفاقا همین کار پرایس کامپریسون انجام میداد و خب یه ای کامرسی بود و موفق بود و منم اونجا دیولپر بودم و وقتی که برگشتم ایران، اونجا لندنم که بودم سال 2010-2011 با این پدیده استارتاپ خب آشنا شدم و با مفهوم استارتاپ چیه و بعد این کتاب دوستمون که لین استارتاپ رو نوشته اریک رو گرفتم و یه مقداری اونو خوندم و بعد یه مقداری دیگه درگیر این فضاها شدم و که اوکی حالا استارتاپ هستش و منم دوست دارم که آره یه استارتاپی بزنم. بعد دیگه سال 2012 سال 91 من برگشتم ایران و به خاطر بحث سربازی باید میرفتم و همینجور که داشتم بررسی میکردم و بالا پایین میکردم و به قول معروف فکر میکردم، برینستورم میکردم برای خودم، یهو به همین ایده رسیدم که یعنی به این نتیجه رسیدم که خب این کارو من کردم و این بیزینس رو میدونم چیه و خب تکنیکال هم هستم و چرا این کارو نکنم. و بعد با 1-2 نفر دیگه از دوستان که حالا خیلی در واقع اونا و یکم مشکلات در واقع فیل شدن قیمتیاب هم همین بود، ما این پروژه رو استارت زدیم سال 91. یه بخشایشو بریم جلو، اسمشو پیدا کردیم، یه سری کارهای کدنویسی اولیه‌شو انجام دادیم و اینها و بعد من دیگه رفتم سربازی و برگشتم و ادامهش رو که شروع کردیم توی خرداد 93 شده بود. ادامهش رو شروع کردیم و لانچش کردیم، آوردیمش بالا و شروع کردیم به یه سری یعنی فروشگاه اینترنتی ایمیل زدن که آقا همچین چیزی هستش و شروع کردیم کرال کردن و قیمت اون رو خوندن و گذاشتن روی سایت و از این جور کارا که یه 3-4 ماه که گذشت و توی این باکس هم یه دونه ایمیل دیدم که محسن ملایری یه دونه ایمیل زده بود که آره ما یه جایی هستیم به اسم آواتک و اکسلراتور هستیم و بیاید اینجا و از این جور حرفا و اینا. بعد من خب خیلی هیجان زده شدم واقعیتش و اون موقع محسنم خب یه چهره شناخته شده بود توی اکوسیستم و
شماره‌شم گذاشته بود و زنگ زدم و خیلی با هیجان و باهاش حال احوال کردم و اینا بود. دیدم جواب داد و بعد گفت آره دوست دارید و اینجا حرفا اینا. گفتم آره دوست دارم. گفت خب بعد پیچ دک بدید و اینا. باش. بعد رفتم اولین پیچ دک رو با سارا بودش و با حمیدرضا احمدی که یه پیچ دکی رو دادم دفعه اول و بعد گفتم اوکی. پیچ دک دوم آدم بیشتری بودن، خود سعید رحمانی بود و چندین نفر دیگه بودن، فکر کنم یا حمید سعید محمدی بودن، محسن بود و چندین نفر دیگه. بود پیچ دک دوم دادیم و گفتن نه خوبه و اوکی. که بعد دیگه اومدیم و گفتن آقا این برنامه پری اکسلراتور هستش و رفتیم داخل آواتک و خب یه داستان 2 ماهه‌ای که خیلی برای من جالب بود و برای خیلی‌ها گفتم که این 2 ماه آواتک برای من عین چیز بود، برای من عین این 2 ماه دوره سربازی آموزشی که شما میری 2 ماه آموزشی سربازی هیچ وقت آخر اون یادت نمیره. واقعا برای همونایی که رفتن همینجوری این 2 ماه هم همونجوری بود. یعنی با بچه‌هایی که آشنا شدیم و اصلا کارهایی که کردیم و اینا اصلا یه کار یونیکی بود که اصلا این 2 ماه انگار از زندگی آدم میاد بیرون و روزاشو همه رو یادش هستش و اینا. که دیگه موثرش اینه که بعد از 6 سال من و تو داریم با هم پادکست صحبت می‌کنیم. آره و واقعا من یه دونه حمید آورده بودی خیلی جالب بود برام. حمید که اونجا هم تو آواتک بود با هم دیگه صحبت میکردیم. خب دیگه حالا خیلی خبر نداریم از اون بچه‌ها و اینا، از هم خیلی ارتباطی کمتر شده، ولی خب میگم دیگه اونجا اون برنامه رو دیدم خیلی برام جالب بود. یا خود محسن رو دوباره دیدم یا خودتو که حالا تو اکثر برنامه می‌بینیم. آره موثرش این بود که یه نتورک خیلی جالبی شکل گرفت که حالا از 6 سالم بیشتر داره میگذره. آره الان وضعیت چطوره؟ رو برایی؟ خوشی؟ سرحالی؟ والا خوش که آره خوش هستیم. آره البته خب سخته واقعا الان تو این شرایط که خب به هر حال از چند تا جنبه داستان اگه بخوایم نگاه بکنیم، یکی این که میگم دیگه استارتاپ و فشار استارتاپ از یه طرف، به هر حال یه کاری میکنی که راضی هستی خودت، هپی هستی خودت، از این نظر خیلی خوبه. و کاری که کردیم در مجموع آره حالم خوبه، هرچند که خب خیلی کار پرفشاریه و این که خب 1 سالم هست خوردیم تو کرونا و به هر حال گردشگری تحت تاثیر قرار گرفته، ما هم تحت تاثیر قرار گرفتیم و اینا هم هست دیگه در کنارش. تا قبل از این به هر حال خب شرایط متفاوت تر بود. 1 سالی هستش که این بیزینس هایی که کلن توی گردشگری بودن همه تحت تاثیر قرار گرفتن، ما هم مستثنا نیستیم. احسان، من یه چیزی که همیشه تو ذهنم بود میخواستم ازت بپرسم که دیگه فرصتش پیش نیامد، همین داستان قیمتیاب بود. چون قیمتیاب واقعا پروداکت جذابی بود، خوبم کار میکرد، به درد ایران هم خیلی میخورد. اصلا مدل بیزنسه که اولا مدل اثبات شده‌ای هست، لزوما میتونه آدم این آرگومنت رو انجام بده که به خاطر آیدیا نبوده که شاید فیل شده. ولی اول از همه برای کسایی که نمیدونن قیمتیاب چیه، از قیمتیاب یه توضیح میدی؟ یه شروعش چی بود؟ اصلا ایدهش از کجا اومد و بعد چقدر بردنش شد و به کجا رسیدیم و بعدش به کامبک اصلیت هم که فلایت تیوی میرسیم؟ آره حتما. ببین ما خب اون قیمتیابی که شروع کردیم، میگم من یه قیمتیاب خب اول از همه این که قیمتیاب یک سایت مقایسه قیمت ها بود، پرایس کامپریسون بود و دنبال این بودیم که هدفمون این بودش که در واقع بیایم تو حوزه‌های مختلف مثل محصولات دیجیتال، مثل خدمات، تو دست‌های مختلف کلاً یک سایت مقایسه بذاریم. مثلا شما میخواید یه دونه موبایل بخرید، برید سایت‌های مختلف و برید در واقع توی قیمتیاب سایت‌های مختلف قیمتاشون رو ببینید، ریتینگ یوزرها رو هم ببینید از نظر کیفیتی که داره و کلا در واقع یه پلتفرمی باشه که یه سمتش در واقع اون فروشگاه اینترنتی هستن، سایت‌هایی که خدمات میدن هستن، یک سایدش هم که مصرف کننده هست و مصرف کننده میاد اونجا، پلتفرم میتونه ببینه، مقایسه کنه
چه از نظر قیمت، چه از نظر کیفیت حالا اون خدماتی که دارن میدن و انتخابش رو بکنه. این یه یونیک ولیو پروپوزیشنی بودش که همه سایت های در واقع این چنینی دارن. ما هم دنبال همین بودیم که این رو درست بکنیم. اون زمانی هم که اومدیم تو آواتک خب خیلی چیز یاد گرفتم، خیلی چیزا که نمیدونستم یاد گرفتم و متوجه شدم واقعیت. مثلا فرض بکن مثلا خود کانسپت پروداکت که اصلا پروداکت چیه، پروداکت یو ایکس چیه، یو آی چیه. خب من تکنیکال بودم، بک‌گراندم هم کلا تکنیکال بود. قبل از اینم که وارد این داستان رو بشم من برنامه‌نویس بودم، سوالا کار آیتی کرده بودم و خب یک کانسپت هایی از استارتاپ رو میدونستم ولی همه چیز رو نمیدونستم. مشکل اصلیم اونجا این بودش که و اونجا توی اتفاقا خیلی آواتک متوجه شدم این بودش که ما کوفاندر نداشتیم. یعنی در واقع شرکای من داشتم ولی خیلی سنتی که خب اونا کاری نمیتونستن بکنن. شرکای در اصل کسایی که اینوست کرده بودن لزوما توی دی تو دی بات. آره یه جورایی، آره یعنی یه شترگاف فلنگی بودیم دیگه. یعنی یه شرکت نرم افزاری هم زده بودیم، بعد یه قیمتیابی هم آورده بودیم بالا، بعد می‌خواستیم این شرکت نرم افزاریه یه درآمدی کسب بکنه، بعد این پوله رو بریزیم توی قیمتیاب رشد بکنه. بعد این شرکا خب به هر حال آدمایی بودن که اصلا با کانسپت استارتاپ آشنا نبودن ولی خب حالا به هر حال آدمای بیزینسمن بودن. خیلی هم اینوستمنت اونچنانی نبودش، یعنی همه ما با هم دیگه در واقع اون پول رو گذاشته بودیم که خب یه ایرادش هم همین بود، یعنی پول گنده‌ای نبودش برای اینکه بتونیم رشد بکنیم. کوفاندر وجود نداشت، ما نیاز به چند تا کوفاندر داشت قیمتیاب. کوفاندری میخواستش که بتونه کار مارکتینگ بکنه، کوفاندری میخواست که حالا نه لزوما همه این کوفاندرها ولی حداقل یکی دو تا کوفاندر ما میخواستیم. کوفاندری میخواستیم که بیزینس رو بشناسه و بتونه بره نگوشییت بکنه با فروشگاه، با سمت سوپلای ما، با سمت سوپلای صحبت بتونه بکنه و این کوفاندرها رو ما نداشتیم. این یه مشکلم بود و یه مشکل دیگه هم این بودش که خب جذب سرمایه نتونستیم بکنیم و نمیتونستیم انجام بدیم و طبیعتا شما وقتی که سرمایه نداشته باشی خب اصلا نمیتونی رشد بکنی. یعنی شما با انقدر درآمد، یعنی با انقدر هزینه کردن، با هزینه کم نمیتونی اصلا رشد بکنی، در حالی که استارتاپ نیاز به این داره که سرمایه داشته باشه که بتونه رشد بکنه، تیمش رو توسعه بده، کارهای زیادی که داشتیم و اینها. و یه تنه دیگه، یعنی یه وامن کمپانی یه جورایی بود که من خودم کار سئو می‌کردم، گوگل آنالیتیکس هم چک می‌کردم، سرورها هم چک می‌کردم، کدا هم بچه‌ها می‌نوشتن، راجع به یو ایکس هم نظر میدادم، کپی رایتر هم بودم. خب خیلی خوب پیش نمیره دیگه طبیعتا وقتی اینجوری باشه، با اینکه خیلی نید بود، هنوزم نیده و کسای دیگه که توی مارکت بودن مثل توروب خیلی موفق شدن و مردم از این سرویس دارن استفاده میکنن، از این محصول دارن استفاده میکنن. اما ما میگم خیلی تلاش کردیم که جذب سرمایه بکنیم و من خیلی تلاش کردم که به اون دوستانی که با هم کار میکردیم که آقا این سهام رو ما باید بیاریم بدیم به افراد دیگه و همین جوری هم باید بدیم و حقوق هم باید بدیم و شما هم باید اینوست بکنید یا اینکه اینجوری کار پیش نمیره و موفق نمیشه. و خب در نهایت میگم دیگه تلاشامون اینجوری شدش که چند سالی رفتیم جلو و ازش چیزی در نمیومد دیگه عملاً دیگه. یعنی اون کانسپت استارتاپ که به هر حال شما باید رشد بکنی، باید بتونی که یوزر بیشتر بگیری تو دو سمتش، به خصوص که پلتفرم هم بودش، یعنی استارتاپی بودش که مثلا ساس نبود یا دی تو سی نبودش، هم باید این سمت سوپلایش رو تامین می‌کردی هم سمت دیمندش رو تامین می‌کردی. کار بزرگی بود. ما سال 93 خب از آواتک در اومدیم، خیلی پر انرژی بودیم، خیلی رفتیم جلو، خیلی کارا رو کردیم. 94 باز کار کردیم دیگه. توی سال 95 به این جنبندی رسیدیم که تقریبا این خیلی نمیتونیم یعنی کاری روش بکنیم و اواخر سال 95 بود که دیگه تصمیم گرفتیم که اونو فیلش بکنیم. البته دومینش همچنان بالا هست و آپدیت نمیشه و من یادگاری اینو نگرش داشتم، حالا یه روزی شاید دادیم یه تیم دیگه روش کار که آره دیگه ولی خاطر است. یه نکته که گفتی خیلی جالب بود و به نظر من کمتر این کردیتو به آواتک میدن، همین داستان درست کردن این چیر و گاو پلنگه بود. یعنی خیلی اول از همه سعی کرد که این رابطه فاوندر اینوستور رو شکل بده،
بعدش سعی کرد که قراردادایی که حداقل به استانداردهای جهانی نزدیکن رو انجام بده و کلا رابطه‌ای که یه فاوندر یا یه کارآفرین با بازار و سرمایه‌گذار داره رو حداقل درست بکنه و این جزء چیزایی که خیلی کم بهش اشاره میشه. یعنی همه فکر میکنن صرفا یه جا گرفتن آدما رو دعوت کردن و اونا همه دور هم نشستن این مکسیموم کاری بوده که این اکسلراتورها کردن، در صورتی که آواتک به عنوان یه فرست تایم موور خیلی از این کانسپت ها رو جا انداخت. تو افاد گفتی که برای اینکه مثلا قیمتی رو می‌خواستیم ببریم جلو برای پول می‌خواست، برای داشت بعد روش می‌کردیم و تو خودت همه کاراشو می‌کردی. آیا این به این معنیه که بوتسترپ نمیشد کرد یا هر استارتاپی حتما به خاطر اینکه بخواد بره جلو پول واقعا میخواد؟ نه لزوما نه. ما خودمون تو فلایتیو بوتسترپ کردیم، یعنی توی استارتاپ بعدی این کار انجام دادیم و خب حالا ولی اون داستانش متفاوت بود و اون یه چیز دیگه است. توی مورد قیمتیاب اینجوری نبود. توی مورد قیمتیاب ما بوتسترپ کرده بودیم ولی بوتسترپ جواب نمیداد و باز تاکید میکنم جدای از این که شاید حتی با بوتسترپ هم میشد خیلی کارها کرد، مشکل اصلی ما تو قیمتیاب تیم بود و میگم ما تیم نداشتیم. خیلی از اسکیلایی که نیاز بود وجود نداشت. اینا رو خورده از این ور از اون ور جمع میکردم، اضافه میکردم، خروجی اون چیزی که میخواستم نمیشد. یه نفرم نمیشه دیگه، یه نفر واقعا نمیشه کارو جمع که هرچند که میگم تلاشای مختلفی کردیم ها، نه اینکه صرفا با همین فرمون رفته باشیم جلو، ولی این ساید چیزمون خیلی قوی بود، تکنیکالمون خیلی قوی بود، سایدای دیگه‌مون به شدت ضعیف بود. فرست تایم فاوندر بودی اون موقع که قیمتی رو زدی، فاوندر اولین بارت بود داشتی استارتاپ می‌زدی به عنوان فرست تایم فاوندر؟ آره بله. خب این دقیقاً این همه مشکل کلاسیک هممون بود دیگه. یعنی مشکل کلاسیک همه اینه که میگن فرست تایم فاوندرها خیلی پروداکت دریون و خیلی به محصول و به تکنولوژی و اینا اهمیت میدن و همینطوری که این اتفاقی که برای تو و برای من و برای همه ما افتاده، سکند تایم فاوندرها دیگه خیلی اونقدر به پروداکت اهمیت نمیدن. سکند تایم فاوندرها فقط به اینکه پروداکتشون بیشتر پخش بشه و به دیستریبیوشن به اصطلاح خیلی بیشتر اهمیت میدن و من فکر کنم مشکل همه ما کلاسیک فرست تایم استارتاپ فاوندر بود که انقدر به تکنولوژی بها دادیم که اصلا دیستریبیوشنش و بحثای اقتصادی و بحثای بازاریشو اصلا نه که اصلا در نظر نگرفتیم ولی همه رو خیلی موکول کرده بودیم به بعد. یعنی میگفتیم اول تکشو درست بکنید بعدا اونا رو فیگر اوت میکنیم و خب این باعث میشه که موقعی که میرسی به اون مرحله که میخوای اونا رو فیگر اوت بکنی دیگه جون و پولی نمونده دیگه یه جورایی. آره اصلا میگم من یه جای دیگه کامل حس کرده بودم که بابا این بیزینس رو کار من نیست حداقل. یعنی اینو من خودم متوجه شده بودم که بابا این بیزینس یا آدم دیگه میخواد که بره با اینا صحبت کنه ببینه چی میخواد. یا مثلا فرض بکن که همین آواتک که اشاره کردی، خب یه روزی اومدم گفتن که آقا یه چیزی هست به اسم کاستومر دیسکاوری، کاستومر والیدیشن، اینجوریه اونجوریه و اینها. بعد من دیدم خب چقدر جالب، مثلا خب من نمیدونستم واقعا چیه و مثالشو توضیح دادن و اینا و فهمیدیم که خب اونجوری، من فهمیدم اونجوری میشه رفت و فهمیدم با یوزر چی میخواد. ولی باز کار من نبود. من رفتم حتی یک بار من یادمه که غزل و چیز اونجا بودن، غزل و اون دوتا غزل شیشه‌وجی نگار بود کی بود؟ آره که حالا توضیح میدادن. آره من یادم رفته اسمشون متأسفم. بعد من پاشدم رفتم برای کاستومر سرور، پاشدم رفتم پایتخت که کاستومر سرور بکنم. خب هیچ کی حاضر نبود من کاستومر سرور بکنه، چون اصلا من اون رفتاره رو بلد نبودم که با اون کسی که اونجا هستش، یعنی یه نفری که اومده بود اونجا موبایل بخره یا لپتاپ بخره، می‌خواستم باهاش صحبت کنم بگم آقا چیه رفتار خرید، چیه چیکار داری میکنی، چی نیاز داری، اصلا اعتماد داری نداری و همه این چیزا رو. من رفتم اونجا و در نهایت موفق شدم با 2 نفر صحبت کنم که اون 2 نفر هم فایده‌ای نداشتش. خب اینا نیاز واقعا به این داشتش که میگم آدمایی داشته باشیم، میگم حالا هم تیم از نظر تیم فاندری و همین که نیاز به این داشتیم که آدمای بیشتری اضافه به تیم بکنیم، در حالی که ما فقط
افراد تکنیکال داشتیم و تکنیکال هم فقط جوابگوی همون این بودش که آقا یه پروداکت خیلی خفن قوی داشته باشیم که نمیدونم اینو کرال میکنه اونو فلان میکنه ال میکنه بل میکنه، ولی از یوزر خبری نبود دیگه. اینم حالا بگم اسم بچه‌ها رو اشتباه نگیم، خیلی زایی است. یه قزشی شبانی بود و بعدش هم ندا بود. ندا، بله، ندا گلشن. ندا گلشن بود. ببین حالا تو میگی بعد از اینکه از آواتک اومدین بیرون، یعنی شما تو پری اکسلراتور بودین دیگه، اکسلراتور رو نیومدین، کمپانی چی فیل شد؟ یعنی پولتون تموم شد، متریک یوزراتون رو میت نکردین، این دسیژن این که دیگه الان وقت این نیست که اینو ادامه بدیم و بخوایم جلو بریم، این از اینو کی متوجه شدین؟ چه تاریخی برای خودتون گذاشتین که دیگه اینو ادامه ندیم، تایممون داره میره؟ آیا یهو سرتون خورد به دیوار یا نه خیلی گریجوال و اینا دیگه یواش یواش فهمیدین که خیلی انرژی براش گذاشتن فایده نداره؟ چون این نورت استار یا این ستاره شمال رو پیدا کردن خیلی مهمه توی هر استارتاپی و هیچ وقت هم این کار راحت‌تر نمیشه. حالا شاید تو بیزنس‌های ای کامرس خیلی مشخص باشه، بگی آقا همینجوری یوزر که داره خرید میکنه داره پول میاد، این عددی که داره ما پول داریم در میاریم نورت استار ماست. ولی نورت استار خیلی از بیزنس‌ها خیلی سخته در پیدا کردنش. یعنی ما هم خودمون توی ترایب هنوز 3-4 ساله که درگیر پیدا کردن نورت استارمون هستیم. چی توی قیمتی‌ها اهمیت داشت؟ تعداد یوزرهایی بود که داشتن قیمت‌ها رو نگاه می‌کردن؟ اصلا ریونیو مدل تونستیم براش پیدا کنین؟ آیا ریونیو مدلش حالت ریفرال داشت؟ چون اون موقع هم داستان ریفرال من یادم نداشتیم، هنوز دیجی کالا و اینا اونجوری نبودن که مثلا اگر هم از طرف قیمتی‌ها بهشون ریفرال بفرستی بتونی مثلا کامیشن ازش بگیری. آیا اصلا بیزنس مدل براش پیدا کردین؟ و اگه براش بیزنس مدل پیدا کردین ریفرالتون چجوری بود؟ یعنی چجوری بیزنس مدلتون چیکار می‌کردین و بعدش چجوری فیل شدین؟ 3 تا سوال. ببین بعد از اینکه از آواتک اومدیم بیرون گفتم ما خیلی انرژی داشتیم و شروع کردیم به کوب، چون کلی کار داشتیم برای انجام و کلی چیز اونجا یاد گرفته بودیم که حالا بیایم اینجا اپلای بکنیم و روش انجام بدیم. رفتیم جلو. بعد اتفاقی که افتاد این بودش که رفتیم جلو و خب پروداکتمون رو خیلی بهتر کردیم، خیلی پروداکتمون رو بهتر کردیم. از همون لینک بچه‌ای که اونجا من باهاشون آشنا شده بودم حتی کمک گرفتم، حتی فکر کنم به خودتم زنگ زدم که یه سری سوالای پروداکتی یادم داشتم ازت که کمکم کردیم و بچهای دیگه به یکی زنگ می‌زدم برای SEO. خلاصه اینکه یه جوری خلاصه اینا رو بتونیم در تخته‌شو با هم دیگه چف بکنیم که یه مقداری بتونم ببرم کارو جلوتر. یه رشد خیلی خوبی هم پیدا کردیم. یه رشدی پیدا کردیم که مثلا فرض بکن که 1000 تا یوزر داشتیم تو روز، 1000 تا ترافیک داشتیم، 1000 تونستیم 2000 3000 4000 تا 5000 تا بردیم بالا، که یه چیزی حدود یک سال خورده گذشت و ما از قبلش برنامه‌ریزی کرده بودیم خب اوکی ما الان باید بریم دیگه روی در واقع روی رونیو، چون تا سال 94 تا اواخر سال 94 رایگان بود. یعنی استراتژیمون حالا اون زمان این بودش که اوکی ما باید سمت سوپلای که این چیزا هستن، فروشگاه هستن، باید رایگان بیان ترافیک بگیرن، تراست ایجاد بشه، همون داستان مرغ و تخم مرغ و اینا دیگه، که این تراست ایجاد بشه بعد ما یه جایی به بعد بگیم اوکی دیگه شما افتادید تو دام ما و بعد بابتش پول بدید و همونجوری که دارید جای دیگه پول میدید اینجا هم باید پول بدید. و زیر ساختش رو درست کردیم و نوشتیم طبق معمول با دوره پروداکت خیلی خفن نوشتیم، ولی خب چه سود که میگم باید بیزینسش هم در می آوردیم که چی کار باید بکنیم و واقعا اون کاری که ما کردیم حداقل جواب نداد. و یه تاریخی گذاشتیم و اطلاع رسانی کردیم به فروشگاهی که از این به بعد پولی میشه. خب طبیعتا میدونستیم که تعدادی دراپ میشن میریزن، یه تعدادی هم میان، یادم نیست عددا رو واقعیت، ولی فکر میکنم که تقریبا مثلا حدس میزدیم 30% اینا برگردن، همون حدود برگشتن، نزدیکای 30% از فروشگاه اومدن و حسابشون شارژ کردن. مدل درآمدی هم این بودش که CPC بود، یعنی میگفتیم آقا هر کی کلیک کرد روی لینک شما رفت تو صفحه در واقع محصول شما، ما یک چیزی کردیت شما کم میکنیم. این مدل درآمدیمون بود، مدل درآمدی که بررسی هم کرده بودم، مدل‌های جهانیش هم همین جوری بود. حتی درآورده بودم یه چند تا سایتاشو اسمشون یادم نیست که تو اروپا بودن و نرخ‌های یوروشو درآورده بودم، یه چیزی معادل سازی کرده بودم که به قیمت ایران بخونه دیگه با توجه به مارکت اون زمان اینا. بعد رفتیم جلو و این حالا
الان میدونیم این ریتنشن و کک و اینجور چیزا اینا. اون زمان دیگه فهمیدم که دیگه به قول معروف ریتنشنی که می‌خواستیم بعد این مدتی که رفتیم جلو وجود نداشت. از یک طرف هم رشدمون متوقف شده بود و یه چند میلیونی در ماه هزینه می‌کردیم ولی فایده نداشت، چون به چند میلیون کفایت نمی‌کرد و ما به چند ده میلیون و یا حتی بیش از چند ده میلیون در ماه، نزدیک شاید 100 میلیون در ماه فکر می‌کنم اون زمان نیاز داشتیم که بتونیم اون گروسر رو ایجاد بکنیم، هر دو هم تو ببریم بالا، هم تو اشعارمون هم تو مارکتینگمون و غیره. الان 100 میلیون احتیاج داریم. آره اون زمان آره واقعا. حالا اون موقع که واقعا ارزون بود همه چی، خدا بیامرزش. بعد یه جای دیگه من گفتم به بقیه شرکا، گفتم چون میگم بقیه شرکام خب کار خاصی نمی‌کردن دیگه، عملا فقط یک ریپورتی بهشون داده میشد و اینا. این پولی هم که توی این سیستم میومد، میگم از اون شرکت بغلی میومد که شرکت نرم افزاری بود که شرکاش مشترک بودن. بنابراین دیگه بهشون توضیح دادم که خب این فایده نداره دیگه، حالا اگه میخواید خودتون ببرید جلو، ولی من توصیه‌ام اینه که یه همچین کاری بکنیم، اینو یا فیلش بکنیم یا اگر فیلش نمیخوایم بکنیم، چون من از یه مقدار قبل‌ترش فلایتیو رو هم استارت زده بودم و قبل از اینکه در واقع قیمتی فیل بشه، و گفتم یا اینکه ما یه چند تا جوون پیدا بکنیم بدیم به اونا برن، مثلا اهمیتی هم نداره دیگه، میتونیم اینو بدیم یکی دیگه به موفقیت برسونتش و این کارو بکنیم که دیگه در نهایت میگم سال 95 بود اواخرش دیگه تصمیم گرفتیم که ادامه ندیم و رهاش کردیم. عالی. البته فیل اونجوری هم نکردیم دیگه. شاتدان که دیگه یه روز نیست خواب پاشی ببینید دیگه کار نمیکنه قضیه. برسیم به کامبک اصلی. احسان داوودی الان سی تی او فلایتیو، یکی از پروژه‌های موفقی که الان تو ایرانه. ترانزیشن تو از قیمت یا به فلایتیو برامون توضیح میدی؟ یعنی این چجوری این آیدیا برینستورم شد؟ تو اون زمان البته مارکت فکر کنم یه مقداری دست نخورده تر بود، ولی الان بازیگر توی حوزه بلیت هواپیما و قطار و بلیت اتوبوس و رزرو هتل و این چیزا زیاد هست. این ترانزیشن چجوری اتفاق افتاد و الان کجای بازین؟ والا این ترانزیشن خیلی تصادفی اتفاق افتاد و اینجوری اتفاق افتاد که خب ما 3 تا کوفاندر هستیم، من، علی و ساسان یه آژانس مسافرتی و ما 3 تا با هم دوست هستیم و قبل از این که فلایتیو رو هم درست کنیم با هم دیگه دوست بودیم. داستان من اینجا شروع شد که تو سال 94 اوایل سال 94 ساسان به من گفتش که بیا یه دونه سایت بزنیم که بلیت خارجی رو آنلاین بفروشیم. منم قبل از اون میگم یه شرکت نرم افزاری داشتیم که برای آژانس ساسان، یعنی آژانس مسافرتی که ساسان داشت، یه سایتی طراحی کرده بودم و کلی کار ای کامرسی کرده بودم و اصلا منجر به فروش نشده بود. البته تو زمینه تور بود، یعنی برای فروش تور بود. خب اصلا خوشبین نبودم و خودم شخصا و گفتم باشه بذار بریم، حالا رفیقمونه و داره میگه و تور و درواسی اینو بذار بریم ببینیم چی میشه. بعد دیگه رفتیم یه چند تا جلسه اینور رفتیم، چند تا جلسه اونور رفتیم. یه وب سرویسی رو ما نیاز داشتیم که این وب سرویس رو باید میگرفتیم که بتونیم در واقع پرواز خارجی رو نمایش بدیم روی سایت، یعنی همه چیز از این گلوگاه این وب سرویس رد میشد. خیلی هم بدقلق بودن و نمیدادن و ما در نهایت تونستیم وب سرویس رو بگیریم. پرواز خارجی یعنی چی؟ وب سرویس یعنی پروازی که مال خارجی است ولی از ایران داره بلند میشه. کلا میشه تمام پروازایی که از ایران به خارج از کشور میشه پرواز خارجی، یعنی ماهان و ایرانی‌ها هم که به خارج پرواز دارن پرواز خارجیه و ترکیش و امارات و لوفتانزا و قطر رو میشه بگیریم. نه اون زمان وجود نداشت. یه جوری آدم اصلا 5-6 سال پیشه اصلا واقعا آدم باورش نمیشه. اصلا آره همینه. اصلا برای همین من به اعتقاد نداشتم به این، چون میگفتم که اصلا کی حاضره بیاد این آنلاین بخره. میدونی انقدر این بسکتش بزرگ بود که من گفتم مثلا یوزر امکان نداره به این تراست بکنه که بیاد و آنلاین حاضر باشه بره درگاه. حالا اون زمان شما حساب کن 5 میلیون 10 میلیون پول بلیت، درست؟ مثلا یه دونه تهران تورنتو بوده $1000 $1200 میشه 5 میلیون. الان که پول بی ارزش شده رو کاری ندارم، ولی اون زمان 5 میلیون خیلی پول بود و با اون اوریج بسکت بزرگ و اینکه اصلا یوزر حاضر آیا با چند تا کلیک بیاد اینو بخره.
نمیخواد چک بکنه، نمیخواد مطمئن شه. به خاطر همین خیلی من در واقع نگران این بودم که این پروژه فیل بشه و خود انگار اینجوریه که اونجایی که فکر میکنی موفق میشی فیل میشی، اونجایی که فکر میکنی فیل میشه موفق میشی. بعد ما این وب سرویس رو گرفتیم و میگم من در کمال ناامیدی به عنوان یک سایت پراجکت کاملا با بچه‌ها بردمش جلو. یه 3-4 ماه طول کشید. در نفر اولم بودیم که این وب سرویس رو میگرفتیم تو ایران. میگم اصلا به هیچ کم نداده بودم، ما با کلی بدبختی و داستان و اینا اینو گرفته. ببین وب سرویس اسمش آمادئوسه، یه جی دی اس، یعنی آمادئوس یه جی دی اس معروفه تو دنیا با سیبر و اینا، که آمادئوس رو نمیتونی از آمادئوس تو ایران بگیری، باید از ایران ایر بگیری. متولیش ایران ایره. ایران ایر میگه که من هستم و من باید بدم و اینا. به حال ما رفتیم قانعشون کردیم، این وب سرویس رو گرفتیم. وب سرویس رو گرفتیم، پیچیدگی خاصی هم داشت، وب سرویس سختی هم بود. اینو پیادهش کردیم 3-4 ماه. یه اسپاگتی کدی هم قشنگ مشتی بچه‌ها زدن و یعنی گفتم خب این که دیگه اصلا ارزش این که ما بیایم روش یه معماری بزنیم و یه پروداکت خفن بشه و اینا که اصلا نه، بذار ببینیم اصلا این جواب میده یا نمیده. و حتی برای دیزاینش ما اون موقع من مثلا به یکی از بچه‌ها گفتم که آقا این کایاکو بردار. کایاکو برداشتیم فارسیش کردیم که اگه شما الان برید تو این archive.org اگه اشتباه نکنم هستش، بزنی مثلا مال فلایتیو داتایا رو ببینی مال 5 سال پیش، می‌بینی که این لوگوی فلایتیو رو ما دقیقاً از رو کایاک که تیکه تیکه بود اون تیکه تیکه کرده بود و نوشته بودیم فلایتیو. من خودم کایاک خیلی حال می‌کنم. منم بلیطام از کایاک می‌گرفتم. آره کای خیلی یو ایکس خوبی داشت، خیلی دیزاین تمیزی داشت. منم گفتم آقا از همونو کپی میکنیم دیگه، چه کاری الان اصلا چیکار می‌خوایم بکنیم. برای همین کلا هر چی اونجا بود حالا با یه چند تا لول پایینتر آوردیم اینجا، کپی کردیم گذاشتیم به عنوان در واقع فرانت سایت باشه. سایت رو آوردیم بالا و جالبه که بهت بگم امروز فکر کنم 27 بهمنه، 5 سال پیش 22 بهمن گفتم بذار اینو 22 بهمن میدونی یه روز خاصه دیگه، هیچ وقت آدم یادش نمیره دیگه. روز تعطیل بود، تو خونم نشسته بودم دیگه، همه کارام انجام شده بود، سایت بالا بود، لانچش کنیم. یه سری هم خودم یه سری بنرم توی درست کرده بودم، این بنرهای خیلی آبکی و اینا. گفتم بذار بزنم اینو، این توی این نتورک هم یه دونه چیز گذاشته بودم، یه کمپین یه باجتی گذاشته بودم چند میلیونی، گفتم بذار بزنم اینو روشن کنیم ببینیم چی میشه. اون فاندینگ نگرفته بودین؟ یعنی فلایتیو رو بازم از بوتسترپ شروع کردین؟ آره چون ساسان در واقع آژانس مسافرتی داشت و انگار که هزینه هاش رو داشت آژانس مسافرتی میداد. اوکی. در اصل حالا اون موقع که هزینه زیادی هم نداشت دیگه، هزینه جا که نداشتیم خود من مثلا مطمئنم خیلی ازت سوال می‌پرسن همون چند میلیونو که گوشی تو این نتورک برای تبلیغ اولیه رو کجا آوردی؟ آره نه اونو انگار که آژانس مسافرتی گذاشت. آره از جیب خودمون گذاشتیم. بعد دیدم در کمال ناباوری مردم اومدن و بلیط خریدن. یعنی ما خودمون اس ام اس طراحی کردیم که یه دونه اس ام اگه رزرو گرفت یا چیز کرد و اینا، شروع کرد اس ام اس دادن و 1 و 2 تا و فرداش شد و حالا 2 نفرم گذاشته بودیم برای پشتیبانیش که مردم زنگ بزنن، یه شماره گذاشته بودیم و یه کال سنتر کوچولویی درست کرده بودیم. بالاخره نمیشد دیگه، سایت خالی که نمیشد دیگه، چون پرواز خارجی پیچیدگی‌های خاص خودش رو داره و اینا، مردم اصلا اعتماد ندارن. و در کمال نوآوری دیدیم که بلیط داره صادر میکنه و مردم هم اتفاقا خیلی هم میگم خیلی خوش موقع بود، چون شما توی بهمن ماه موقعی هستش که مردم، حالا اون موقع که من نمیدونستم، بعدن که رفتیم جلو متوجه شدم دیگه طبیعتا، که توی بهمن ماه گل در واقع فروش پروازهای خارجی هستش برای نوروز، حجم تقاضا براش زیاد هستش. ما هم یه مقدار قیمتا رو شکونده بودیم چون برای همه چیز پرایس سنسیتیو هست. قیمتا رو یه مقداری اون کمیسیونه که بودش آورده بودیم پایین‌تر که جذاب‌ترش بکنه، چون تا قبلش که وجود نداشت که شما زنگ می‌زدی آژانس مسافرتی قیمت رو چک می‌کردی، مثلا بهت میگفت 5 تومن، بعد میاد رو سایت ما نگاه می‌کردی 4800، بعد خب یه شک و تردید هم اگه برطرف می‌شد صادر می‌کردی خیلی راحت، خیلی شیک، همه رو می‌تونستی مقایسه بکنی و اینا. و بعد وقتی این اتفاق افتاد سریع دیگه من دیگه لحظه مکس نکردم و بلافاصله بچه‌ها رو گذاشتم که دوباره اونو انگار اون یه MVP بود برامون که اومده بود بالا و سریع این پروداکت مارکت فیت که میگن دقیقاً برای ما اتفاق افتاد دیگه. در عرض کمتر از 10 روز میتونم بهت بگم 10 روز 2 هفته سال تموم نشده بود. آره ولیدیت شد، دقیقاً این پروداکت مارکت فیت برای ما اتفاق افتاد. چون دیگه واقعا دیگه میگم دیگه خیلی عجیب غریب بود که این داره میفروشه
و البته میگم اون موقع نمیدونستیم این پروداکت مارکت فیته، ولی فهمیدیم که این داره جواب میده و کار میکنه و میفروشه. اومدیم بلافاصله سریع شروع کردیم پروداکت جدید رو زدن. اون موقعی که استارتو زدیم، قبلش من و ساسان با هم دیگه این استارتو زدیم. علی هم به ما جوین شد که علی هم دوست قدیمی من هستش، 30 سال با هم دیگه، نزدیک 30 سال با هم دوستیم، از دوران دبستان با هم دوستیم. علی کار مارکتینگ کرده بود، کار مارکتینگ بلد بود، کار پروداکت بلد بود، چیزایی که من بلد نبودم. ساسان کاری که بلد بود کار این بود که این بیزینس رو سر در می آورد. آقا پرواز چیه، نمیدونم، داستانای مربوط به پرواز و مسائل خاص خودش. منم که فنی بودم اون زمان و تکنیکال بودم و میتونستم کار تکنیکال رو بکنم و خلاصه 3 نفری با هم دیگه جوین شدیم و استارت رو زدیم و یه توافقنامه مبنایی هم برای خودمون نوشتیم و دستی با هم دیگه دادیم و دیگه از اونجا شروع کردیم خیلی جدی. دیگه تو سال 95 خیلی جدی شروع کردیم کار کردن و پروداکت بعدیمونو که آوردیم بالا انقدر سریع کار کردیم که پروداکت توی خرداد ماه، خرداد از بهمن تا خرداد میشه 4 ماه. 4 ماه یه بار دیگه من پروداکت رو با بچه‌ها نوشتیم اینو، که اون پروداکت دیگه همین پروداکتی هستش که حالا ارتقا پیدا کرده خیلی، ولی بیس پروداکت خیلیش هنوز الان داره استفاده میشه. و اونجا بود که یه بار دیگه انگار فلایتیو انگار دوباره ایجاد شد، حالا با پروداکت جدید و با دیزاین جدید و تغییرات جدید و بعدم که رفتیم جلو. ولی این اتفاق میگم خیلی تصادفی و خیلی سوالایی که الان با این حرفات برام به وجود آوردی اینقدر زیاده که باید سعی کنم تو مغزم سورتش بکنم. اول از همه دیدی که وقتی میخوان مثلا این روزای اولیه ما کلی با اینتویشن و با یه سری اسامشن و اینا شروع میکنیم و به قول تو شب میریم آنلاین میشیم، یهو میبینیم یه سری ارلی اداپتور اومدن و ما رو پیدا کردن و خرید کردن، هنوزم خودمون نمیدونیم چرا. یعنی هنوز اون پروسه روانی که برای اون یوزر اتفاق افتاده که چی شد که این باعث شد این خرید رو انجام بده هنوز برای خودمون مشخص نیست. بعد همینجوری که کمپانی یکم میره جلوتر دیگه یواش یواش این قضیه کتابی‌ها میاد جلو که بیایم آی سی پی مون و ایدیال کاستمر پروفایلمون رو پیدا بکنیم و اینا. بعد این کارا رو که میکنی اصلا مچ نمیشه با اون استراتژی روزای اول که همینجوری گذاشتیم بالا و فهمیدیم یکی اومدن خرید بکنن. اول از همه یه سوال ازت بپرسم اینه که فکر میکنی چه اتفاقی برای اون یوزرهای اولیه میفته که شب میذاری و فرداش همین اتفاق میفته؟ چون من دیروز داشتم با مارتین بصیری اپلای بورد صحبت میکردم و اونم اینطوری بود که ما شب لانچ کردیم، مثلا چند ساعت بعد اولین اوردرمون اومد. خب این خیلی جذابه، میدونی، یعنی یه جوری خود آدمم نمیدونه چی شد. مثلا شاید حتی عملا به واسه اوردرهای اول ریحون از چجوری اومد نمیتونم بگم چی شد. فکر میکنی چه اتفاقی این وسط میفته؟ فکر میکنی چه ماجیکی اتفاق میفته که اون روزهای اول یه سری ارلی اداپتور قضیه رو پیدا میکنن، تراست میکنن، میرن جلو؟ والا ببین من میتونم بگم که این اتفاقی که برام افتاد این بودش که اولا اون چنلی که یوزر قرار بود بیاد چنل ادورز بود و ما ادورز رو روشن کردیم و یوزر میزد پرواز خارجی. یعنی من یه اکانت ادورز داشتم از لندن، همون رو روشن کردیم. خیلی هم که بلد نبودیم که یه سری کیورد و اینا، کیورد و اینجور چیزا اینا اومد و بعد یوزر خیلی راحت اومد. یعنی یوزر تارگتد با کله اومد توی سایت ما. بعد اومد توی سایت ما برای اولین بار اتفاقی که براش افتاد این بودش که میگم تا قبل از اون دم یوزر گرم به خاطر دم یوزر گرم، به خاطر اینکه یارو مثلا ماها مثلا از یه ماه قبل احتمالاً داریم قیمت چک میکنیم، بلیط نگاه، یارو زده پرواز خارجی، همون هم خرید زده. آره میگم تا قبلش واقعا نبودش. بعد یوزر زده، خب گفته که الان من زنگ میزنم آژانس، مثلا من میخوام عید برم تورنتو پیش دخترم، مثلا میگم، حالا البته ارلی اداپتورای ما که قطعا هیچ کدوم تو اون سنا نبودن، آقا من اصلا میخوام برم چه پیش برادرم، مثلا خواهرم. زده نگاه کرده دیده یه لیست کامل داره میاره که اون رو آژانسی اصلا حوصله نداره جوابشو بده.
بعد همه رو با هم دیگه میتونه مقایسه کنه، بعد قیمترم میره با دو جا، هم آژانسی که بالاخره با یه آژانسی کار میکرده قبل از این دیگه، زنگ میزنه از آژانس میپرسه، میگه آقا این بلیط چند، اون اگه حالا گرونتر بهش نده نهایتا همون قیمتی که هستش رو میخواسته بهش بفروشه، ولی تو سایت ما قیمت رو پایینتر دیده. و اینا همه با هم دیگه جمع شده، یعنی یه چنل خیلی خوب که خیلی دیگه دم دست بوده، میگم اصلا سخت نبوده برای اینکه یوزر میاد، یوزر رو تارگتت اومده از این ور قیمت رو دیده. حالا میگم یو ایکس عجیب غریبی که نداشته، که صرفا داشته نشون میداده مثلا تهران به تورنتو با هواپیمای لوفتانزا انقدر تورایی انقدر فلانی، همه اینا. البته این اینفورمیشنی که داشته میداده کلی کار یوزر رو جلو انداخته دیگه، چون اگه اینا نبودش که یوزر بعد زنگ میزد آقا این چند تا استاپ داره، آقا این چقدر تور، هم آقا اون برگشتم چجوری، آقا اینم این چیه اون چیه و هزار تا سوال دیگه که همه اون سوالا اونجا بوده جلو چشش. و با همین ارزش پیشنهادی خیلی ساده یوزر اومده یه تراستی هم احتمالاً یا یه جایی ممکنه ریسک کرده باشه. جان احتمالاً به گوگل ادز این تراستو کرده که اولی هم بودین، چون خیلی نگاه نمیکنن که این اده، میگن این اولین ریزالته. آره اولین ریزالت. آره ولی به هر حال اون زمان اصلا چون وجود نداشت، من خودم فکر نمی‌کردم انقدر تراست ایجاد یعنی بشه، یعنی این تعداد بسکتی که ما زدیم اصلا من خودم فکر نمی‌کردم که بیام بخرم. و بسکت‌های گرون، میگم یه موقع شما داری راجع به یه پولی حرف می‌زنی، مثلا میگم که پول همون زمان شما 100,000 تومان ممکنه یه چیزی بخوای بخری یا 50,000 تومان، خب یا ممکنه پولم هم سوخت باشه. ولی دیگه وقتی می‌خوای 5 میلیون بخری، وقتی می‌خوای 10 میلیون بخری، خب خیلی ریسکیه دیگه، خیلی ریسکیه که آقا پولتو بخورن، هستن نیستن، این اصلا کجان. این خیلی موضوع مهمیه. ولی برام میگم یه تعدادی احتمالاً ریسک کردن، یه تعدادی هم احتمالاً تراست کردن، اینا همه با هم دیگه جمع شدن اون یوزرایی که تو روزهای اول از ما خرید می‌کردن. ببین این نامادوس که میگی شما چطوری شروع کردین؟ یعنی همینجوری شدین ریتیلر؟ یعنی کی بلیتو صادر میکرد؟ حالا درسته شما به عنوان یک کسی که بلیتو دارن ازتون میخرن به عنوان اون درگاه بودین، ولی این بلیتو کی صادر میکرد؟ یعنی به همین راحتی شما شدین ریسلر؟ نه دیگه، ببین ما در واقع پشتمون همون آژانس مسافرتی بود دیگه، آژانس مسافرتی بود که الان هم همینه بود. یعنی الان فلایتیو آره آژانس مسافرتی دورپروازه که در واقع به پشتوانه اون آژانس مسافرتی که یک سری قرارداد با ایرلاین های مختلف داره و میتونه بلیط های اونا رو بفروشه. حالا قبلا اینو تق میزدن رو کیبورد و بلیط رو صادر میکردن، ما اینو وب سرویسش کردیم، آنلاینش کردیم، به جایی که کسی اینو بخواد صادرش بکنه وب سرویس مثل بقیه جای دنیا مثل اکسپدیا خیلی جالبه. این یه سریا ممکنه خیلی از آژانس‌های هواپیمایی هم سایت داشته باشن، ولی فقط یه آنترپرنور میتونه نگاه کنه که من با این اسکیل میخوام این کارو انجام بدم. ولی همه آژانس‌های هواپیمایی هم احتمالاً سایت دارن، احتمالاً سرچ هم شاید اضافه کرده باشن، ولی فقط یه آنترپرنور میتونه فکر بکنه که اوکی من اینو خیلی میتونم ببرم جلوتر و میتونم گنده ترش بکنم. پس پشتتونم یعنی تمام اون داستانای ثبت و اینا بود، یعنی با یه آنفیر ادوانتیجی هم نسبت به یه آنترپرنوری که اولین بار شروع کرده بودین، یعنی خیلی از چیزا ستاپ شده بود، اون استراکچر و مجوزا و اینا رو داشتیم. دقیقاً همه اونا رو داشتیم و وارد بازار گردشگری شدیم، متوجه شدیم بازارش هم خیلی بازار بزرگیه، بازار جذابیه. با پرواز خارجی شروع کردیم چون قدرت آژانس مسافرتی که پشتمون بود توی همین پرواز خارجی بود. بعد دیدیم که خب اصلا مردم پرواز داخلی هم میخوان، بلافاصله شروع کردیم پرواز داخلی رو اضافه کردیم. بعد دیدیم که خب این اصلا کوهورت‌های مختلف داره، باید قطار هم بیاریم، باید هتل هم بیاریم، هتل داخلی داریم، هتل خارجی داریم، بعد هر کدوم از اینا وب سرویس‌های مختلف، خود پروداکت دیگه. همینجوری افتادیم روی داستان در واقع توسعه‌مون که همینجوری توسعه دادیم دیگه پروداکتو، همچنان هم در حال توسعهش هستیم. ولی خب از اون پروداکتایی که تنوع نداره، یعنی چیزی نیستش که یه جای متوقف بشه، به خاطر اینکه تنوع در واقع اون سمت سوپلایش خیلی زیاده و همش هم وب سرویسه. یعنی اینجوری نیست مثلا شما ریتیل نیستی که بگی من یه زیرساختی میزنم و خب دیگه اینجا بعدش محصول تعریف کردن و ایناست. تو اون قسمتش خیلی کار داره و اینکه بعد 5 سالم هنوز کلی کار وجود داره که ما یعنی کلی کار نکرده وجود داره رو خود پروداکت که اینا هست دیگه، یعنی بنچمارکاش هست، ما هنوز نرسیدیم اینا رو بزنیم و به هر حال اینا رو هم باید بزنیم دیگه. یعنی OTA الان تو دنیا هم همینه که همه این فیچرها و همه این امکانات و همه این
چیزا رو باید بده به این گو تو مارکت یوزرش. استراتژیتون هم خیلی مشخص بود، یعنی اول از پرواز خارجی شروع کردی و بعد یواش یواش بقیه اضافه کردی، یعنی اینجوری نبوده که همون اول هم بگین هم برای ما داریم میذاریم، یعنی اول فوکس کردین روی ورتیکال پروازهای خارجی و بعد شروع کردین دونه دونه بقیه رو بهش اضافه کردن. اون موقع علی بابا اینا نبودن یا اگه بودن فقط به احتمالاً داخلی بودن، پرواز خارجی نداشتن؟ آره علی بابا 93 شروع کرد، 93 و 94 اومد تو مارکت و البته من فکر میکنم خیلی هم کمک کرد چون به هر حال فرست موور بود و خب جا انداخت این موضوع رو. منتها علی بابا تو پرواز داخلی بود و پرواز داخلی هم بسکتش کوچیک‌تر بود، ساده‌تر بود، پیچیدگی کمتری، خیلی پیچیدگی کمتری داره. ما اومده بودیم دقیقاً توی یه ورتیکال دیگه پرواز خارجی شروع کرده بودیم، ولی به هر حال این رفتار یوزر، رفتار مشتری که آقا من آنلاینم میتونم بخرم دیگه نیاز نیستش برم آژانس مسافرتی، اونجا به هر حال یه تقریبا میشه گفت نزدیک 2 سال بود که راه افتاده بود یا 1 سال بود که راه افتاده بود، به ما خیلی کمک کرد. به هر حال دیگه اون فرست موور این حوزه هستش. از این طرفم میگم ما سعی کردیم که اون چیزی رو که مشتری میخواد رو فراهم بکنیم، یعنی میگم شاید اسمش رو الان نمیشه دیگه یوزر اکسپریانس گذاشت، ولی برای یه نسخه MVP و برای ارلی اداپتور خیلی یوزر اکسپریانس بود. این که شما توی اون پروداکتت اون چیزایی که یه مشتری که یه مسافر در واقع پرواز خارجی نیاز داره رو بذاری، اون پشتیبانی که میخوادش و کلا اون جرنی که برای خرید داره و بعد از خرید نیاز داره، مثل تغییر تاریخ هستش، کنسل کردنش هست، اینا پیچیدگی خاص خودشو داره، اونا رو ما از همون شروع خیلی خوب در واقع اجراشون کردیم. این خیلی به ما کمک کرد که ریتنشن خیلی بالایی داشتیم دیگه، هم ریتنشن خیلی بالایی داشتیم و همین که کانورژن خیلی بالایی داشتیم، یوزر می اومد و همون بحث قیمتی که روش کار کرده بودیم، همه اینا با هم دیگه ترکیب شده بود که تو سال اول اصلا یه رشد نمایی عجیب غریبی رو تجربه کردیم. در عرض 1-2 ماه فروش ما به میلیارد رسید، فکر میکنم توی مرداد ماه فروش ما رفت روی میلیارد و خودمونم واقعا باورمون نمیشد دیگه، یعنی میگم دیگه همون ماجیکی که میگی اتفاق افتاد و یهو ترکید دیگه عملا دیگه، یعنی به عنوان یه استارتاپ که من قبلش توی استارتاپ دیگه خیلی تلاش کرده بودم که به یه فروش میدونی مثلا چند ده میلیونی تو ماه برسم نمیشد، البته که خب کاملا داستانشون با هم فرق میکنه، بازارشون با هم فرق میکنه، ولی خب این اتفاق بر ما افتاد دیگه، همه چی با هم دست به دست. ببین نکته مهمیه احسان، یعنی مثلا واقعا انترپرنوره اون به هر حال آدمی که قیمت یابو ساخته همون آدمه، یعنی همون شخصیته، همون کاراکتره، ولی مارکت بزرگ، ریسورس هایی که بهش کمک میکنه میتونه یهو باعث شه که یهو چند قدمو بره جلوتر و کارهای دیگه بکنه. یعنی بعضی موقع واقعا درجا زدن به اون شخص ارتباطی نداره، جاتو باید عوض کنی، میدونی؟ یعنی بعضی موقع آدم شروع میکنه به خودش گیر دادن، میاد میگه که آقا شاید من نمیتونم، شاید نمیشه، شاید اینطوریه، در صورتی که شاید جاتو عوض کنی. یعنی گلو تو کویر بکاری جای گل رو عوض میکنن، میدونی؟ کویر رو که عوض نمیکنن دورش آب بدن و خاکش رو عوض کنن، که جاشو عوض میکنن دیگه. و من این داستان رو ببین من بگو یه نکته فقط اضافه بکنم، همین نیده هم خیلی به ما کمک کرد، یعنی اون نیدی که بودش توی این پرواز خارجی، در حالی که این نیده توی قیمتی‌ها و پرایس کامپریزن تو اون زمان اونقدر باز نبود، انقدری که این نیده اینور وجود داشت و مارکت به هر حال دیگه مارکت خودش دیگه یعنی اون کاستومری که دنبال این بود، انقدر که در واقع این نید در این طرف وجود داشت، خیلی کمک کرد به رشد ما. چقدر اینم رو لانچ کنین تا همون MVP اولیه‌اش که این اولین فیدبک رو بگیرین و بعد تصمیم بگیرین ادامه بدین؟ 3-4 ماه. ما تقریبا از اواخر شهریور شروع کردیم، 22 بهمنم دیگه دکمه لانچش رو تونستیم بزنیم که مردم بتون بیان روی سرویسمون. 3-4 ماه MVP شو زدیم و خب میگم خیلی سریع جواب گرفتیم، خیلی سریع هم فهمیدیم که اوه این جواب میده و سریع رفتیم برای اینکه چیز بزنیم، پروداکت اصلی رو بزنیم. الان رنکینگ این سایت‌های فروش بلیط چجوریه؟ چون اولا زیاد شدن خیلی، بعد یه جنگ نابرابری هم آدم احساس میکنه توش هست. یعنی مثلا من این اپلیکیشن آپو میبینم یه تبلیغای عظیم میره و
و یه جورایی هم اصلا فرندلی نیست تبلیغاش. یعنی اینطوریه که ببین مثلا از جمله ما بزرگترین نسبت به سایر رقبا، من از این جمله اصلا حال نمی‌کنم، به خاطر اینکه من یه بار سایت سرفیسک میوزیکو که داشتم، یه سایت موسیقی زیرزمینی بود، من اونجا یه قسمتی بود رنک می‌کردیم، یعنی بر اساس دانلود میومد آرتیست‌ها رو رنک می‌کرد. یه چند نفر از این کسایی که توی دنیای موسیقی و اینا بودن اومدن به من مسیج زدن گفتن آقا این کار درستی نیست که بچه‌ها رو اومدی رنک کردی، یعنی اومدی مثلا لیدر بورد درست کردی مثل بیلبورد که کی الان بالاتره. گفت این مارکت اونقدی مارکت بزرگی نیست و بچه‌ها خیلی دارن توی این مارکتی که هیچ امکاناتی هم نیست انقدر دارن با هم دیگه تلاش میکنن که اینی که اینا رو میندازی به جونه هم خیلی کار درستی نیست. و من اپلیکیشن آپو خب مثلا اصلا آمارش خیلی ندارم، یعنی تو دوره که مثلا ما ایران بودیم ریونو داشتیم اون موقع هنوز تو فاز درگاه پیمنت و اینا بودن، الان از این جک آف آل تریدز اینا که هر کاری بگی میکنیم. ولی تبلیغات عظیمی ازش میبینم، یعنی مثلا تو همین برنامه هم رفیق نگاش میکنم تبلیغاش بزرگه و فنم هستم یعنی دمشون گرم به هر حال دارن ساپورت میکنن، کارهای باحال دارن میکنن و اینا. ولی با یه جملهش توی اون اسکرین که نشون میداد حال نکردم، زده بود بزرگترین نسبت به سایر رقبا. من اونجوری که سایر رقبا رو چیکار داری؟ کار خودتو بچسب، میدونی چرا جنگ میندازی بین بقیه؟ چرا مثلا برای اینکه به خودت یه کاراکتری بدی بعد پای بقیه رو بکشی وسط؟ و بعد از اون ور دوستم هم سبا که توی اسنپ تریپ هست، الان فکر میکنم علی بابا هست، فلایتیو هست، اسنپ تریپ هست، چیز هست، همین آپ که نمیدونم واقعا آخر چی کار است، ولی فکر کنم سوپر اپن، چون اون موقعی که دیگه اون موقعی که من ایران بودم هنوز اونقدی جایگاه نداشت، ولی احساس کنم الان یه جایگاهی داره که همه فکر کنم همه اپ رو دارن یه جوری. الان رنکینگ شما چطوریه؟ یعنی میتونی به من مثال بزنی که مثلا رنکینگ الان اینطوریه در مجموع، ولی مثلا شما مثلا رو پرواز خارجی بیشتر فوکسین، یه آماری داری، یه بنچمارکی داری بهمون بدی؟ ببین گردشگری ورتیکال مختلف داره، همین ورتیکال پرواز داخلی داره، خارجی یعنی بلیت داخلی و خارجی، هتل داخلی و خارجی، قطار و تور اکتیویتی و اینا میشه کل گردشگری، چه حالا تو دنیا چه توی ایران هم تقریبا حالا اینجوری ما ورتیکالشو میذاریم، تو دنیا هم که حالا تقسیم میشه به کلا به یه پرواز، به یه هتل و به یه تور اکتیویتی. داستانی که هستش اینه که توی بلیت داخلی کاملا رد اوشن هست و دلیلش هم اینه که واقعا هیچ بریری برای اینتریش وجود نداره، یعنی نو بریر تو اینتری هستش. همه میتونن بلیت سوپر اپلیکیشن آره تقریبا الان همه میتونن بفروشن. آره خیلی چیز به ما ریفرالن، یعنی همه جورایی سیستم ریفراله. ببین خیلی فرگمنتد اولا این مارکت بلیت داخلی که داریم صحبتشو میکنیم، به خاطر اینکه اولا شما هیچ گونه ولیو پروپوزیشنی نمیتونی توش بدی. اصلا کلا ما با مشتریامون هم که صحبت کردیم، مسافر اصلا براش اهمیتی نداره که با ایرلاین A بره یا B بره. لویالتی پروگرام مثلا ایر مایلز مثلا آره اصلا نداره. اصلا هیچ لویالتی به هیچ برندی نداره. یعنی اصلا لویالتی پروگرام درست کنی، مثلا الان این پروازا رو دیدی اگه 3000 کیلومتر با ما مثلا سفر کنی اینجوری میشه اونجوری میشه. ببین فریکونسی پرواز تو مدل RFM، فریکونسی پرواز کلا و گردشگری 2 بار در ساله و خیلی فریکوئنت نیست دیگه. از اون طرف اون مانیتوریش خیلی بزرگه، گفتم بسکت بزرگ داره، کاستومر 2 بار در سال. آره دقیقاً 2 بار در ساله. و این لویالتی پروگرام ها اینا میگم روی چیزایی مثل همون ریحون و مثل اسنپ فود و اینا رو اینا جواب میده، یا مثل اسنپ و اینها که فریکونسی زیاد دارن، ولی روی چیز جواب نمیده. روی یه چیزی مثل پرواز که طرف 2 بار در سال داره میره به صورت میانگین، روی اون جواب نمیده. و کلا میگم یعنی تو خارج مثلا ایرمالز و سیستمای لویالتی رو داریم که ایرلاین‌های مختلف برای خودشون لویالتی پروگرام دارن. آیا مزیدی که توی ایران انقدر جذاب نیست؟ یعنی تو ایران خیلی مسافرت نمی‌کنیم؟ ببین یکی این که ایرلاین‌ها دارن، ایرلاین‌ها که میدونی همه‌شون زیانده‌ن، یعنی تمام ایرلاین دنیا از دم تمامشون زیاندن، همه‌شون با بودجه دولتی چیز میشن. با خب دلیلش هم مشخصه دیگه، به خاطر اینکه آقا این برند در واقع کشور هستن دیگه، امارات، قطر، نمیدونم فلان اینا، برای اینکه برند کشور، این نماینده کشورشون باشن اینا.
اصلا هم جواب نمیده. یعنی در نهایت از نظر بیزینسی و نظر اون ترید آف استودیوز یعنی بخوایم نگاه کنیم توی برای اونها هم جواب نمیده و صرفا دارن فقط برای اینکه مشتریشون حفظ بکنن. توی دنیا هم که نگاه بکنیم مدلای مثل اکسپدیا مثل بوکینگ رو نگاه بکنیم، اونا هم یعنی درآمدشون رو که بریم تو درآمدشون ریز بشیم به عنوان OTA، کل درآمدشون رو دارن از روی هتلاشون در میارن که یا کامیشن فی 15% دارن، اونجا هستش. یعنی اون کشکاشون، اون گاوه شیردهشون اونجا هستش که اونجا درآمد کسب میکنن. کلا بازار بلیط حالا فرق نداره چه تو دنیا چه تو ایران، یه بازاریه که یه حاشیه سود خیلی پایین داره و شما خیلی دستت براش هم باز نیست، چون حاشیه سودت هم خیلی پایینه روش و عملاً به عنوان یه هوکی استفاده میشه برای اینکه شما از این هوک استفاده بکنی. به هر حال وقتی OTA هستی مجموعه از خدمات گردشگری رو داری میدی و برای اینکه بیای بری سمت حالا اقامتگاه که میگم اکسپدیا و بوکینگ هم همین کارو میکنن، سیتریپ هم همین کارو میکنه، اونجا بتونی از مشتریت و سایر اکتیویتی‌ها و این هدف بیشتر اینه که به جایی که یعنی به قول خودت به خاطر اینکه تعداد مشتری‌ها محدوده، به جایی که تعداد مشتری‌ها رو بخوای بیشتر بکنی، اوریج بسکت سایز رو می‌خوای با آفر دادن مثلا هتل و ماشین و اینا بیشتر بکنی. هتل و دقیقاً آره مثلا کراسل آپسل. ولی مثلا اگه 100,000 نفر 200,000 نفر که شاید خیلی بعد بیشتر از این صحبت باشه، مثلا کشور 80 میلیون نفری که داریم، مثلا اگه 5-10 میلیون نفر رو شما بتونید ثابت هر سال مطمئن باشین که لویال کردین، این جذاب نیست برای یه لویالتی پروگرام که حداقل مطمئن باشیم این 5-6-7 میلیون نفر هر سال 2 تا اوریج پروازشون هم ما خرید میکنن. ببین باز میگم چون پرایس سنسیتیو آره یعنی شما الان یه نفری دیگه میتونه بیاد توی مارکت و قیمت رو دامپ بکنه، قیمت رو بیاره نت بده، همون کاری که الان سوپر اپا دارن میکنه و خودت اشاره کردی. آره کسی بهشون کاری نداره. آره سوپر اپا هم تا بتونی بدی یه چیز هم روش زیر قیمت هم میتونی بدی. فکر مجوز فروششون رو میگی، مجوز فروش که اجازهشو دارن سوپر اپا، با قیمت ماره بازی میکنن با ترفندهای مختلف. مثلا شما کش بک میذاری، خب قیمت برمیگرده تو کیف پولت دیگه، دورش میزنی به فرض مثلا اگرم که اجازه نداشته باشی. برای همین خیلی لویالتی روی پرواز داخلی همون اتفاقی که برای سفارشان غذا افتاد دیگه، لویالتیش صفر بود، همه به قیمت غذا خیلی دقت میکردن. آره دقیقاً آره. خب الان از نظر رنکینگ چجوریه؟ کی بزرگترینه؟ کی چی کار داره میکنه؟ شما کجا قرار میگیرین؟ ببین از نظر رنکینگ اگر بخوایم اوورال ببینیم یه جوره، ولی صرفاً آپو اسنپ که حالا سوپر اپ هستن صرفاً روی بلیت داخلی کار میکنن و با اون کاستومر بیسی که دارن که هر کدوم 20 میلیون دارن، با یه پوش نوتیفیکیشن طبیعتاً جابجا میکنن دیگه، تعداد اون بسکتاشون رو به راحتی میتونن جابجا بکنن و خب مارکت هم همینه، چیز کاملا طبیعیه، بیزینس این اتفاق میفته. اونا تعداد قابل توجهی دارن. من تعداد فروش اونها رو ندارم، ولی اگر یه آمار خیلی دقیق بخوام بهت بدم، فروش دی ماه ما تو پرواز داخلی 800 خورده هزار تا مسافر توی دی ماه توی کشور جابجا شد که ما 9% این مارکت رو در واقع داشتیم. یعنی 9% از کل توتال مارکت رو ما داشتیم. این مارکت روی هر مارجیناتون حدوداً چقدره؟ یعنی بلیت که میگیرین چند درصد مارجینال روش کشیدین یا سودتون کامیشنتون چند درصد میشه؟ لو مارجینه 5%. بیزینس بلیت و بیزینس پرواز چه تو دنیا چه توی ایران خیلی لو مارجینه. تازه میگم 5% خیلی خوبه، یعنی نرم جهانیش کمتر از 5%، ولی بسکت سایزاتون گنده است. اون 5% عدد مینینگفولی خواهد بود و پس مارکتتون هم بیشتر روی بزرگتر کردن و مشتری گرفتن و ریتنشن. حالا ریتنشن که داری میگی کار سخت‌تریه نسبتاً چون لویالتی یوزرها پایینه، ولی سعی میکنین که هر بار مشتری جدید بگیرین. کاست آف اکوزیشنتون چی؟ هزینه به دست آوردن مشتری چی؟ اون زیاده به نظرت؟ میدونم اینا دیگه میره تو مارکتینگ ها، تو الان سی تی او ای اون. آره ببین
ککش کلا کک، اگر بخوایم به کک پرواز خارجی نگاه بکنیم به صرفه تر از کک پرواز داخلیه. به همین خاطر که گفتم چون اوریج بسکت پرواز خارجی 10 میلیون تومنه، اصلا کلا همیشه 10 برابر بوده. یعنی اینجوری بهت بگم که پرواز داخلی اوریج بسکتش 1 میلیون، الان پرواز خارجی 10 میلیونه. مثلا 4 سال پیش اگر که دلار بوده فلان قد، باز اون موقع هم همینجوری بوده. یعنی اوریج بسکت پرواز خارجی 10 برابر پرواز داخلی. توی پادکست من گفتش که پرواز خارجی هم اسنپ تریپ گفتش که سبا دوست من که اومده بود تو پادکست گفتش که اسنپ تریپ پرواز خارجی اونا هم دارن، درسته؟ اونا دارن ولی کلا پرواز خارجی تو سوپر اپ ها جواب نمیده، به خاطر اینکه پرواز خارجی اصلا اون جرنی که در اون اکسپریانسی که باید مشتری داشته باشه برای خرید و آماری هم که ما خودمون داریم که چند درصد از بسکتامون داره تو دسکتاپ میخوره، چند درصد داره تو اپ میخوره، چند درصد داره توی موبایل میخوره، تقریبا 80% داره توی دسکتاپ میخوره و فقط 20% هستش که اونم پروازهای جان، به خاطر اینکه احتمالاً از سرچ شروع میشه همه چی. و سرچ هم بیشتر الان یوزرها دارن رو دسکتاپ انجام میدن. کلاً هم اصلا سرچ رو هم حتی بیشتر روی چیز میزنن، رو موبایل میزنن، ولی موقعی که میخوام بسکتشون نهایی بکنم میان رو دسکتاپ میزنن. آره اینجوری. به خاطر اینکه کلا میگم پرواز خارجی پیچیدگیش بیشتره و شما اصلا دوست داری که به عنوان یه مشتری، به عنوان یه کسی که داری پرواز پیچیده‌ای می‌خری، مثلا همین پرواز تهران تورنتو رو بخوای بخری، 2 تا استاپ داره، بعد استاپاشو چک بکنی چقدر زمان میبره، نمیدونم رولشو ببینی، پالیسیشو ببینی، نمیدونم همه شرایطشو ببینی، بعد یه بسکت رنگی میخوای بزنی، 80% مشتری میان این رو روی دسکتاپ میزنن. برای همین توی سوپر اپ‌ها خیلی جواب نمیده دیگه. خیلی این سوپر اپ مثلا من خودم سوپر اپ خیلی توی مارکت آمریکای شمالی و اینا ندیدم. اروپا هم نمیدونم، ولی میدونم اون طرفا مثلا مدل گوجک داریم که الوپیک و اینا مدل کرده بودن یا الان اسنپ و اینا مدلش کردن. من خیلی اینور تو قسمت غرب دنیا من خیلی سوپر اپ تا حالا ندیدم. فکر کنم مختص مارکت هایی که واقعا سخت نیش شدن توی کاری، چون مارکت اونقدر بزرگ نیست که بخوای برای هر کدوم یه نیش داشته باشی. یه دونه اپ برای همه کافیه انگار. چیکار کردن؟ بازار رو خراب کردن، بازار رو بزرگ کردن، مردم بیشتر آشنا کردن با این مارکت. چه جوری می‌بینی سوپر اپ رو؟ ببین سوپر اپ ها رو واقعیتش فکر می‌کنم 2-3 سال پیش بود ما ایاد رو دیده بودیم، ایاد اسنپ که داشت راجع به همین صحبت میکرد. حالا اون زمان ما یه در واقع قصد این داشتن که ما رو اکوایر بکنه که در نهایت نشد و باهاش صحبت میکردیم. خب به هر حال اون آدم توانمندیه دیگه. این اکوسیستم استارتاپی هم آدمایی مثل اون رو به نظر من کم داره که چرا خوب میشد که یه آدمایی مثل اون می اومدن و به هر حال خب به هر حال اسنپ موفق شده دیگه. این یه واقعیتیه. اون زمان به هر حال با هر تجربه‌ای که داشتش، یعنی از پس تجربهش به نظر من میومد و دانشش میومد، همون زمان گفتش که سوپر اپ میگیره و من سوپر اپ میزنم. و اون زمان فقط اسنپ بود، یعنی یه اسنپ تنها بود، یه اسنپ فود بود که مارکت شیری نداشت، یه اسنپ تریپ بود که با هتل‌ها سر کله میزد و کلنجار میرفت و اینا. امروز که نگاه میکنم میبینم الان سوپر اپ‌ها گرفتن. یعنی اونجوری که ما فکر می‌کردیم، ما خودمون اینجوری فکر نمی‌کردیم. ما فکر می‌کردیم که همین مدل امریکایی اروپایی که اصلا سوپر اپ چیه و مگه جواب میده اینا. ولی من فکر می‌کنم به خاطر اون سینرژی که ایجاد می‌کنه و همش هم باز بحث اقتصاد و اکونومیه و بحث اون همه چی بحث پرایس دیگه. یعنی شما میای تو سوپر اپ میدونی که نمیدونم از این می‌خری، به هر حال مردم به خصوص با توجه به شرایط اقتصادی به قیمت‌ها بسیار حساس هستن، ترجیح میدن که از سوپر اپ استفاده بکنن. جا افتاده. من فکر میکنم رول مدلی که انجام داده اسنپ توی سوپر اپ خیلی موفق بود و توی ورتیکال‌های مختلفش، همون تاکسیش، توی فودش و توی ورتیکال‌های دیگه‌اش موفق شد. آپ هم که اومد یه همچین کاری که حالا اون به حال یه مقداری چیز تره دیگه، اون فایننس دوره. یه آمارم الان از وضعیت کرونا به بعدتون بهمون بده و بعدش اگه موافق باشی یکم هم دوست دارم، چون میدونم که بچه‌ای هم که پادکست ما رو گوش میکنن تکنیکالن خیلی هاشون، یه مقدار از تک استک تو اینا اگه فرصت داشتی برامون بگو. الان
الان اوضاع مارکت چطوریه بعد کرونا؟ اصلا پرواز خارجی که میدونم میرن و میان، به هر حال داخلی هم حتما اینطور است، چون اصلا ایران اونقدی لاک داونی که ما اینجا داریم، ببین ما واقعا بسته ایم، ما واقعا اوردر ات هوم داریم، ما اوردر استیت هوم داریم، یعنی اجازه از خونه بیرون رفتن نداریم. ولی ایران بازه، ایران میرن و میان و میچرخن. الان مارکتتون چجوریه؟ الان اوضاعتون چطوریه بعد از کرونا؟ ببین بعد از کرونا که تقریبا از خرداد پروازا باز شد، فروردین اردیبهشت تقریبا لاکداون بود ایران، تقریبا هیچ پروازی نداشتیم، خیلی تعداد خیلی کمی پرواز بود. از خرداد پروازا باز شد، به مرور پروازا بازتر شد. الان پروازهای داخلی رسیده به 50% قبل از کرونا. سال گذشته 98 به صورت میانگین هر ماه 1,500,000 تا مسافر جابجا میشد تو آسمون ایران. الان این عدد رسید تقریبا به 750,000 نفر. حالا تو ماهای مختلف متغیره که 50% مارکت در واقع از بین رفته، یا میشه گفت 50%ش برگشته، هر دو طرفه میشه گفت. تو پروازهای خارجی خب پروازها برگشتن، ولی مسافر پرواز خارجی رو میگفتم. آره برم؟ خب برو. آره توی پرواز خارجی هم با توجه به اینکه میگم مسافران نمیتونن برن، یعنی ایرانی‌ها نمیتونن برن دیگه کشور با ویزا و اینها، امکان اینکه سفر بکنن به کشور دیگه نیستش. تقریبا 90% مارکت همچنان در واقع آف هست، 10% مارکت برگشته تو پرواز خارجی. این شرایط الان گردشگریه. حالا البته خب برای مردم خیلی رفتن به سمت مسافرت‌های داخلی هم دیگه، با توجه به شرایط کرونا که خب نمیتونن برن خارج از کشور، شیفت بده کرده یه مقدار سفر رو به سمت مسافرت‌های داخلی، قسمت تفریحیشون میگه. خب احسان به عنوان مدیر فنی فلایتیو به یکم تکیش کنیم. تک استکتون چیه؟ چجوری، یعنی یه مقداری از داستان پلتفرمتون و تکنولوژیشو و اینکه تو این مارکت چی نیاز نیست، یکم از سختیاش برامون بگو. یه مقداری منم میخوام بیاد دستم ببینم الان ایران آپدیت تک استکاتون چطوریه با توجه به نبودن مثلا این AWS و اینا. آیا از پلتفرم‌های داخلی ایران مثل اروند کلاود و اینا استفاده میکنین یا نه؟ اصلا تک استکتون چی هست؟ ما دات نتیم، من چون خودم دات نت دیولپر بودم. البته دات نت کوریم، ما دیگه دات نت فریم ورک نیستیم و سرورمون همه رو لینوکسه، یعنی همه رو دیگه رو لینوکس هنوز. ببین حالا یه چیز جالب که برات بگم اینه که ما هر سال تقریبا توی این تایمای بهمن و اسفند که دنبال در واقع برنامه نویس هستیم، معمولا کلی رزومه برای ما میامد و امسال برات جالبه بگم که ما از آبان ماه دنبال دات نت دیولپر بودیم. تا الان که باهات صحبت میکنم موفق شدیم بعد 4 ماه یک دونه دات نت دیولپر استخدام بکنیم که بخوره، فیت باشه به در واقع تیم ما، و تونسته فقط یک دات نت دیولپر بگیریم و خب خیلی واقعا میگم مشخص هم است که چه اتفاقی افتاده. فکر میکنم این توی این یک سال گذشته خیلی ها مهاجرت کردن، قیمت دلار به شدت رفت بالا، خب خیلی ها رفتن به سمت فریلنسری و عملا بازار کار برنامه نویسی خیلی پیچیده شده، خیلی سخت شده، پیدا کردن نیروی خوب خیلی سخت شده و خب این اصلا اتفاق خوبی هم نیست دیگه واقعا دیگه. یعنی این که دیگه اینقدر مملکت خالی از نیروی فنی باشه، نیروی توانمند باشه، اصلا اتفاق خوبی نیست. منم از قبل خب میگم استکی که کار میکردم خودم به عنوان برنامه‌نویس، البته الان سال‌هاست که متاسفانه دیگه برنامه‌نویسی نمی‌کنم و ترانسفورم شدم طبیعتاً بعد این چندین سال، ولی خب دات نت دیولپر بودم و با بچهای دات نتی میتونستم کار بکنم طبیعتاً. اومدیم روی دات نت کور، فکر میکنم که یه 3-4 ماهی میشه که روی دات نت کور اومدیم، روی ماکرو سرویس اومدیم و از داکر و کوبرنتیس استفاده میکنیم که کل سرویسامون رو ماکرو سرویسز کردیم. تقریبا اون 1 سال میشه هست اومدیم و فرانتمون رو روی ریاکت آوردیم که اون رو هم اردیبهشت ما لانچش کردیم. از هر چی هم که
کاتینگ اج تکنولوژی باشه استفاده میکنیم دیگه. مثلا از کل فرایند CI/CD مایکروسافت استفاده میکنیم. تو خب طبیعتا پولی بابتش نمیدیم و از سرویس های این هاوس اینجا استفاده میکنیم، خودمون بالا میاریم سرویس ها رو. و سیستم خب AWS اینا که وجود نداره. البته خب برای اسکیل ما خودمون از دیتا سنتر استفاده میکنیم و از آروما کلاد هم استفاده میکنیم. از آروما کلاد خوبیه. ولی نوع بیزنستون فکر نمی‌کنم اونجوری باشه که مثلا مثل زمان ریحون توی یه تایم خاصی ترافیک بالا داشته باشین. فکر کنم یه ترافیک خیلی پخشی در طول زمان دارین. دقیقاً پرواز میگم دیگه، به خاطر اینکه اون فریکونسی رو نداره، شما در طول روز و در طول هفته ترافیک پخش هستش. ولی به هر حال میگم دیگه اینکه کلا سیستم طبیعتا لود بالانس باشه و تمام بحث‌های لود بالانسی رو موارد این چنینی رو خب از چندین سال قبل انجام دادیم. اتفاق خوبی که افتاد و تیممون این کار رو انجام داد همین بودش که کلا اومدیم روی دات نت کور و کلا هر آنچه که داشتیم و نداشتیم و از ویندوز کندیم اومدیم روی لینوکس. و واقعا لینوکس فوق العاده است و تو بحث اسکیلبیلیتی شو، تو بحث ریلایبیلیتی شو، اینها فوق العاده است. یه تیم خیلی خوبی هم اینجا ما داریم که چند ساله داریم با هم دیگه کار میکنیم. تیممون باید خیلی بزرگتر از اینا باشه، ولی یه تیم اجایل که خیلی با هم دیگه چفتن، بچه‌ها با هم دیگه کار میکنن. حدس بزن چند تا تیم دیولپرمون هست. اینجوری که تو داری میگی ببین مثلا اگه تو همین اسکیل به یکی میگفتی احتمالاً مثلا یارو این باید میگفتش که مثلا 70 80، ولی من چون الان روندو میدونم مثلا تیم تک رو اگه فقط بخوام بگم مثلا رو هر قسمت اگه یه نفر رو نیم بذارم، مثلا اگه بگم 6، مثلا فکر می‌کنم مثلا نزدیک مثلا 10 نفر شاید باشیم. آره 10 نفری. حال کردی؟ کلا 10 نفری. کلا 10 نفر یا تیم تکتون 10 نفره؟ نه تیم دیولپمنتمون رو میگی؟ یعنی تکمون آخه بالاخره زیر ساخت و اینا هم داریم دیگه. آره دیولپمنتمون 4 نفره. واو 4 نفر. آره و واقعا یه چیزی که اینجا من همیشه هم تو این چند سال گفتم همین بحث اجایلیتیه که به هر حال وقتی شما اجایل کار بکنی و سعی بکنی که تا جای ممکن، میگم اصلا قرار نیستش، یعنی مثلا شما قرار نیست یه استارتاپ به این گندگی لزوما 70 تا برنامه‌نویسی یا نمیدونم 100 تا برنامه‌نویس داشته باشه. واقعا میشه خوب کار کرد. البته میگم ما اینسنتیو شیر هم به همین بچه‌ها دادیم، همه جورم سعی کردیم که در واقع جبران زحماتشون رو بکنیم و بچه‌ها هم واقعا پای کار بودن، دلی کار کردن. تیم دیگه اون معنی تیم رو در واقع تیم رو معنی کردن بچه‌ها تو کارشون و میگم با یه تیم 4 نفره، حالا یه زمانی ممکن 5 نفر بودیم، یه زمانی یه ذره کمتر بیشتر، ولی کل تیم آیتیمون که اینفرامونه و تیم اینفرا آیتی و تیم دیولپمنتمون مجموعاً سرجم 12 نفر است. چیزتون چطوره؟ فاندینگ گرفتین دیگه؟ یعنی الان اوضاع کپ تیبلتون و اینا چیزی هست که بتونی با اون شیر کنی؟ کپ تیبلتون قیافش چجوریه؟ کیا توشن؟ آره ما پارسال یه جذب سرمایه داشتیم دقیقاً پیش از کرونا و از مجموعه سبایده برادران شکوری، آقایون شکوری، که ما 20% سهام رو در واقع دادیم و یه فاندی ریز کردیم و خیلی هم کمکمون کرد چون پیش از کرونا هم بودش و برای شرایط کرونا شرایط سختی بود این چند ماه کرونا. فاند ریز کردیم و متاسفانه هم که خب میدونی دیگه خودت دیگه اصلا ویسی در ایران وجود نداره. یعنی شما الان به عنوان یه مید استیج استارتاپ تو ایران کار بکنی عملا دستت به جای بند نیست دیگه. 3 سال میشه که کامل 97 98 99 3 سال تمامه که هیچ ویسی عملا وجود نداره برای سرمایه‌گذاری و این خب میگم خیلی از استارتاپ ها هستن که منتظر پولن ولی خبری از پول و ویسی و اینا نیست. حالا دیگه کی درست بشه؟ شما برن ریتتون خیلی پایینه، یعنی شما باید خیلی اوضاعتون به هر حال باید اوکی و منطقی باشه، چون برن ریت و هزینه که میسوزونین در ماه باید کم باشه نسبت به اینکه هد کانت و تعداد آدماتون هم کمه و خب از اون ورم ماشاءالله بسکت سایزاتون زیاده و حالا درسته که
قیمت هم این پرواز هم هیت شده، ولی شما هم اونقدری برن ریتتون بالا نیست. یعنی یک از مشکلایی که برای مثلا چیلیوری و ریحون به وجود اومد این بود که کرونا که هیت کرد رستوران‌ها بستن یه دوره اولیه، ولی برن ریت کمپانی بالا بود همچنان. یعنی تو هنوز باید پول اون آفیسا و پول تمام اون بچه‌ها و کال سنتر و تمام ایکوپمنت‌ها همچنان باید میدادی. یعنی پول در نمی اومد ولی هزینه‌تو داشتی. و این یکی از اتفاقای اصلی بود که برای مثلا بیزنس‌های ما افتاد. احسان آینده رو چقدر می‌بینی دیگه؟ یکی دو سه سال آینده رو چجوری می‌بینی؟ برنامه خودت چیه؟ اصلا برنامه فلایتیو رو چجوری می‌بینی؟ دنبال اکوار شدنین؟ دنبال اینی که همینجوری ادامهش بدین؟ خودت دنبال اینی که بمونی بری؟ برنامه چیه؟ والا ببین اینجا که چشم انداز آی پی او اینا که واقعا وجود نداره، یعنی این که اصلا شعاره بیم مثلا شعار بدیم آقا آی پی او این حرفا اینا. متاسفانه این داستانی که باز شد چی؟ اینم جواب نمیده. یه داستانی باز شد ریز یه سری نه اینا اصلا کلا تا اونجاییش هم که من میدونم، حالا از نزدیک یه کمپانی دیگر رو میدونم، احتمالش خیلی بعیده که اصلا کسی بتونه بیادش توی بورس. خیلی هم خب میگم دیگه، خب استارتاپی باید چیکار بکنه دیگه، باید تاش بعد آی پی او شی دیگه مثل بقیه جای دنیا. برای همین فکر میکنم که تو چند سال آینده هم همچنان ما باید بریم جلو و احتمالاً همین یه پرایوت کمپانی میمونیم که باید منتظر شیم یه روزی بتونیم بریم توی بورس، احتمال خیلی زیاد. حالا البته اینایی که میگم با شرایط امروزه، ممکنه واسش فردا باز شه و امکان اینکه آی پی او بکنیم ما هم وجود داشته باشه، یعنی همه استارتاپ‌ها این امکان براشون وجود داشته باشه. خودم هم که خب طبیعتا اینجا هستم و میگم هنوز کلی کار برای انجام هستش، کلی مارکت دست نخورده هستش، کلی آن تاپ مارکت داریم، کلی تو همین مارکت ما کار داریم و حال میده دیگه. میگم به اکوزیشن، به اینکه اکوار بشین فکر نمی‌کنی؟ برای یه کش اوتی باید بکنی دیگه یه روزی، یا سکندری شیری آدم بخواد بفروشه. آره خب ببین فکر نمی‌کنم خیلی فیزیبل باشه دیگه. من فکر نمی‌کنم خیلی فیزیبل باشه. اصلا مجموعه‌ای که بتونه بیاد اکوایر بکنه وجود نداره. کی میخواد بیاد اکوایر بکنه؟ یعنی واقعا به این فکر کن ببین کی میخواد بیاد اکوایر بکنه، یا حتی کی میخواد بیاد یه درصدی. حالا میگم ممکنه که 3 سال دیگه شما یه شیری رو بدی یا در واقع سهامتو بفروشی سکندری بگیری و اینا، این ممکنه بشه، ولی اکوزیشن من فکر نمی‌کنم. من یعنی میگم اگر که به اکوزیشن باشه که قبل از اکوزیشن بهتر آدم بره تو این همه استارتاپ که دارن لهله پول میزنن، دارن کلی تلاش میکنن، زحمت میکشن که خیلیشون من میشناسم و حتی میگم برای ارلی استیجش هم پول نیست دیگه، چه برسه برای مید استیجش و اینا. آره اینش خیلی ناامید کننده است و نمیدونم هم که چی میشه واقعا. سولوشن چیه رو نمیدونیم. ببین برای باید درو باز بشه دیگه، اینطوری که نمیتونه بمونه. چون مثلا الان این داستان من فکر میکنم برای مثلا دیجی کالا چجوری باید کش اوت بکنه. میدونی دیجی کالا آی پی او که به قول تو اصلا پولی توی مملکت به اونجوری سیرکولیشن نداره که بخواد بچرخه، چون اصلا مملکت ما ترینینگ چرخش پول نیست. میدونی ترینینگ مملکت ما جمع کردنه، یعنی میخوان جمع بکنن و یه جا بذارن و بخوابه و ملک و املاک و این کالچر کشوره. کالچر کشور با کالچر کشور غربی فرق میکنه. میدونیم من یکی از بحثایی که همیشه با همه بین اومدن ایران و موندن مثلا بحث هست اینه که آقا فقط این که من میخوام بمونم کار بکنم، داینامیک کشور فرق میکنه. من میخوام فوتبال بازی کنم اونور بسکت دارم بازی میکنم، این اصلا یه داینامیک دیگه است، یه کار دیگه دارم میکنم. بحث این نیست که مثلا من بمونم تلاش و کوشش کنم مملکت مثلا آباد بشه. و این داستان هست. برنامه اکسپنشن ندارین مثلا برای مارکت دیگه، کارهای دیگه، جای دیگه برین؟ ببین ما تو هم حوزه گردشگری خب میگم هنوز به یه سری مارکت ها ورود نکردیم و کلن هم خب کسب و کارمون کسب و کار پلتفرمی نیست و یه جاهایی اونجا هنوز کار وجود داره که ما داریم حالا روش ریسرچ انجام میدیم، مارکت ریسرچ انجام میدیم، داریم سروی میکنیم روش و اینها. به جنبندی برسیم قطعا توی یه حوزه های دیگه که در واقع وجود داره و بیشتر به سمت پلتفرم در واقع بره، چون میگم دیگه این بیزینسی که خیلی ردوشنه،
تیکایش دیگه، مثلا بلیت داخلی هر کسی میادش و یه حمله میکنه و یه پوش نوتیفیکیشنی میره و یه برنامه، یعنی خلاص هر کی که زورش بیشتره میتونه یه اتکی بزنه و طبیعی هم هستش، کاملا بیزینس هم همینه و اصلا خب این دیگه مشکل خود اون بیزینس هست دیگه. ولی داریم روی این کار میکنیم، امیدوارم هستیم که در واقع نتیجه مطلوب بده. روی چند تا کیس در واقع پلتفرمی تو هم حوزه گردشگری داریم کار میکنیم. این برنامه‌مونه که توی 1-2 سال آینده ان شاءالله لانچشون بکنیم. ایشالا که همه چی هم به خوبی پیش بره. احسان دمت خیلی گرم، خیلی حال کردم باهات صحبت کردم، خیلی حال کردم باهات کچاپ کردم، دوباره دلم هم تنگ شده بود، دلم برای اون روزا هم تنگ شده. امیدوارم که دوباره یه شورش عفی دوباره تو کشور شکل بگیره، دوباره همون جو رو دوباره ببینیم. خیلی ممنون که وقت گذاشتی با همون صحبت کردی. روند پادکست هم که میدونی، یعنی اینجوری نیست من یه بار باهات صحبت کرده باشم، بازم با هم صحبت میکنیم تو زوم کالایی که جدیدن میخوایم شروع کردیم، هم بیا خلاصه دوره همیم دیگه. حتما تو هم به همه بچه اونجا سلام برسون، به خصوص سلام ویژه به محسن، دلم براش تنگ شده و امیدوارم یه روزی دوباره هم دیگه رو ببینیم دیگه، به خصوص اینجا. حتما میبینیم، خودمون باید بکنیم، منتظر کسی نباید باشیم. دمت گرم احسان، ممنون، خیلی خوشحال شدم، مرسی. تو هم همینطور، قربونت، خداحافظ.